بریم سراغ اجرای ترک شماره جدیدم. فکرت نگراشتم میرونم تو هم دایرتن شده میرونم به الان دوست دارم دستم تو دستم همیشه بگوشیم وقتایی که گره کسی بشی کنم با تا بگو که مثل منه بتونه بینش ساعت تا که بدونه که فکر بسنه کی گفته به منه که میجنگم با سر یه تنه اگه نیستی مثل همه چطور آمدن دلم تنگه واسه تو جنگم مثل همه تو چای دقیقن یکی چیزی شده دوباره جنگم من تو چون نداره دوباره یکی من نمیشه پیدا کنیم دوباره شبیهم دلشون نیارم نمینم دل من فقط دست جای دقیقن من که چیزی شده دوباره من تو نداره تو آره یعنی من میشم پیدا کنی دلشون ندارم نمینم دیروز من فقط دست تو یه سری چیزا تو کتم میرم نمیذارم که تو هستم میرم یه وقتایی تکس هستم میرم ای بگیری یا تو حسرت میرم دارم من یه پوشی که لباس به سریعه من یا نگاه برسم تو گوشیم با مهاره با کسی برم برم تنگه واسه تو رو شنیدم منم با جای دقیقم من که چیزی شده دوباره جدیدم من تو نداره تو رو یعنی من نمیشه پیدا کنیم دوباره شبیهم دلشون ندارم نمینم یه رو من فقط دست تو من که چیزی شده دوباره جدیدن من تو نداره تو یعنی من نمیشه پیدا کنیم دلشون ندارم نمینم دل من فقط دست توی دلم جنگه واسه من با توی دقیقم من تو نداره تو یعنی من نمیشه پیدا کنیم دوباره شبیهم عاشقتونم